توی این اپیزود قرار در خصوص با ذهن آگاهی و تأثیر ذهن روی روند معاملاتی صحبت بکنیم و اینکه بدونیم چقدر باید ذهن ما آماده باشه برای رسیدن به سودی که نیاز داریم. تا اینجا خیلی صحبت کردیم در خصوص با تأثیر ذهن روی روند معاملاتی، ولی توی این اپیزود و در این قسمت قراره به صورت خیلی تخصصی تر بپردازیم به موضوعاتی که تأثیر میذاره روی روندمون و مواردی رو در پلن معاملاتیمون ذکر بکنیم در جهت و سویگیری آگاهی ذهنمون. باید یادآور بشم که در شغل ترید بخش زیادی از روند سوددهی ما تأثیر میگیره از ذهن ما و افکاری که داریم بهش میپردازیم. من همیشه به این صحبت و به این جمله اعتقاد داشتم که معامله‌گری که میخواد بیاد و توی لول خوبی کار بکنه و بخواد به سوددهی برسه، باید از نظر خودآگاهی و از نظر فکری به یک رشد و یک بلوغی رسیده باشه. یکی از دلایلی که من علاقه خیلی زیادی به این حوزه دارم و گرایشی که پیدا کردم نسبت به ترید این هستش که شما میبایست در روند حرفه‌ای شدنتون در حوزه ترید حتما یک سری خودآگاهی ها رو داشته باشید. و ما بعد از این که در مورد با تجهیزات صحبت کردیم، تجهیزاتی که باش کار میکنیم، بعد از این که در خصوص با محیط پیرامونمون صحبت کردیم که چه تأثیراتی میتونه روی معاملات ما بذاره، قطع به یقین مهمتر از همه اینا و قبلتر از همه اینا ذهن ما هستش که تأثیر میذاره روی روند معاملاتیمون. خب توی این اپیزود قراره در مورد با این موضوع صحبت بکنیم و بایستی خدمتتون بگم که شما میبایست در کنار روند معاملاتیتون، در کنار روتین و دیسیپلینی که دارید به صورت روزانه انجام میدید و کارهای روزمره‌ای که دارید انجام میدید، یک سری فعالیت‌های شاید خارج از ترید رو بایستی انجام بدید برای تمرین دادن به ذهنتون، برای آگاهی ذهنتون، برای اینکه ذهنی پویاتر داشته باشید، ذهنتون بتونه خیلی آرومتر رفتار بکنه، خیلی خلاقانه تر رفتار بکنه، بتونه معاملات و معادلات رو خیلی راحتتر پردازش بکنه و ایده هایی که میتونه به ذهنتون برسه رو بتونه رشد بده. خب ما برای اینکه ذهنمون بهتر بتونه کار بکنه، تا خروجی مالی بهتری بگیم، تا بتونیم روند معاملاتی بهتری رو از خودمون شاهد باشیم، بایستی یک سری ورزش ها به ذهنمون بدیم، باید یه سری تمرین ها به ذهنمون بدیم، بایستی پرهیز بکنیم از ورود یه سری دیتا ها به ذهنمون تا بتونیم این مغز و این عضوی که دقیقاً به صورت مستقیم مربوط میشه به رشد ما توی تکاملمون، توی زندگیمون، توی شغلمون هم بتونه ما رو هدایت بکنه. خب خیلی بدیهیه که فردی که بخواد زندگی معمولی رو داشته باشه از نظر فیزیکی، حالا بخوام مثال بزنم خدمتتون، این فرد اگر مواظب تغذیه‌اش نباشه، مواظب کارهایی که میکنه نباشه، میتونه خروجی خوبی از خودش نبینه. یعنی توی فعالیت‌های روزمره‌ای که داره انجام میده، کارهای معمولی که داره انجام میده، نتونه بهره‌وری خوبی داشته باشه. مخصوصا اگر توی کارش و شغلش داره از بدن خودش، داره از فیزیک خودش هم استفاده میکنه، نمیتونه درآمد بهتری هم داشته باشه. پس افراد به خاطر اینکه بتونن از جسمشون راحت‌تر، بهتر و با کوالیتی بهتر برداشت بکنن، استفاده بکنن، میان یک سری تغییراتی رو روی دیسیپلینشون انجام میدن، مثل قطع خوردن قندها، مثل قطع یا کم کردن حداقل کربوهیدرات ها، مثل کم کردن نمک، مثل خوردن ویتامین هایی مثل B6 B12 امگا 3 و کراتین و الی آخر که خب کمک میکنه به زندگی بهتر. خب وقتی که ما میدونیم با خوردن ماده‌ای مثل کراتین، با خوردن مثل ویتامینی مثل B6 یا B12 روند ما بهتر میشه، مقدار خستگیمون کمتر میشه و میتونیم توی شغلی که داریم بهتر کار بکنیم، در فضای ترید هم همین صادقه. یعنی شما میتونید با
این که یک سری تمرینا به ذهنتون بدید، به افکارتون بدید، با خودآگاهی، با ذهن آگاهی، با کتاب‌هایی که می‌خونید، پادکست‌هایی که گوش میدید، اپیزودهایی که گوش میدید، فیلم‌هایی که می‌بینید و تمرین‌های ذهنی که دارید انجام میدید که میتونه بخشیش مربوط بشه به تمرینی مثل مدیتیشن، شما بتونید بهره‌وری ذهنتون رو ببرید بالا. از اونور هم تو مسیر زندگیتون، هم توی کارهایی که در زندگی روزمره انجام میدید خیلی بهره‌وری بهتری خواهید داشت، هم توی ترید. حالا این ویدیو و موضوع بحث ما در مورد با تریده، ولی مطمئن باشید که وقتی که شما روی جسمتون و روی ذهنتون کار میکنید، خواه ناخواه روند و سیر تکاملتون و رفتارهاتون و برخورداتون با افراد پیرامون خودتون هم خیلی بهتر میشه. ما اگر بخوایم به صورت تخصصی در خصوص با این تاثیر روی روند معاملاتی صحبت بکنیم، لازم به ذکر نیست یا اجازه بدید کمتر در مورد این صحبت بکنم که ما مستقیما داریم از ذهنمون، دیدگاهمون کسب درآمد میکنیم. بارها هفته من این قضیه به هم ثابت شده روی کار کردن پروژه های مختلف پلن معاملاتی. وقتی یک پلن معاملاتی میاد زیر دست من که نشأت گرفته از یک سری ایده های ذهنی هستش، من میام هفته ها و ماه ها روی این کار میکنم. و شما اگر بخواید یک سبک معاملاتی رو کار بکنید، یک پلن معاملاتی رو کار بکنید، میبایست یک سری شخصی سازی ها انجام بدید دیگه. یعنی بیاید یه سری ایده پردازی بکنید، یه سری ترشحات ذهنی که دارید رو بیارید روی کاغذ، تست بگید و خروجی بگید و کسب درآمد بکنید. خب زمانی که من ذهنم، روحم، روانم یک ذهن پریشان و شلوغی باشه و من نتونم تمرکز خاصی رو داشته باشم، قطع به یقین خروجی هم نخواهم داشت. و یکی از مشکلات قرن جدید و به نظر من امروزه اینه که ما با یک مشکل خیلی بزرگی مواجه هستیم. اونم این هستش که ما زیاد نمیتونیم توی یک موضوعی تمرکز داشته باشیم. اونم به خاطر یک سری موضوعاتی هستش که مربوط میشه به سیاست‌های کشوری، سیاست‌هایی که داره اتخاذ میشه برای اینکه مردم بخوان توی یک لول خاصی بمونن. ماتریکس هایی که وجود داره طراحی شده برای اینکه این اتفاق رقم کنه. و من مطالبی هم خوندم که این موضوع منو سندیت بهش میدن. یعنی دولت ها، خیلی از ساختارها و سازماندهی ها داره میره به سمتی که شما نتونید اون بهره وری لازم رو داشته باشید. ولی ما برای شغلمون، برای کارمون، برای اینکه بخوایم بهتر کار بکنیم، نیاز داریم که از ذهن خودمون، از مغز خودمون بهترین استفاده رو بکنیم. شاید خیلی براتون پیش بیاد که احساس بکنید که شما حافظه خوبی ندارید. شاید بهتون این حس چندین بار القا شده که چرا من نمیتونم مثلا تمرکز بکنم، چرا نمیتونم مثلا 4 ساعت سر یک کلاس بشینم، چرا نمیتونم 2 ساعت بشینم یه مطلب رو بخونم و هزار تا از این مثال ها. و قطع به یقین 90% افراد مشکل این رو دارن که نمیتونن تمرکز بکنن، حالا چه توی کتاب خوندن، چه توی تمرکز روی یک موضوعی. یعنی چی؟ ببینید، اگر میخواید بدونید که شما هم دچار این مشکل هستید یا نه، یه کار بکنید، یک فعالیتی رو برای خودتون تعریف بکنید، مثل این که بخواید مثلا 2 ساعت بک تست بگیرید، 3 ساعت بک تست بگیرید و در اتاقتون رو ببندید و 3 ساعت رو اختصاص بدید به اون فعالیت که میتونه مثلا بررسی روند معاملاتی هفته گذشته‌تون باشه. یعنی چی؟ یعنی بیایید 20 معامله اخیر خودتون رو بررسی بکنید، هر ترید رو روش 10 دقیقه 5 دقیقه وقت بذارید و اگر 20 تا ترید رو بخواید این وقت رو بذارید که ازش خروجی‌های خارق‌العاده در میاد، احتمالاً نمیتونید این کار بکنید و احتمالاً میخورید به یه سری مشکلات. این که هی گوشیتون رو برمی‌دارید، اینستاتون رو چک میکنید، میرید بیرون یه دور میزنید، تشنتون میشه، گشنتون میشه و هزار تا فعالیت دیگه انجام میدید که از اون 3 ساعت کار عمیقی که خروجیش میشه درآمد، خروجیش میشه بهتر کردن استراتژی، بهتر کردن پلن معاملاتی، نمیتونید انجام بدید.
این اپیزود، این قسمت داریم میپردازیم به این که چه کارهایی ما بایستی انجام بدیم. این مشکل وجود داره، ما هم تریدریم، قراره با یک جمعیتی رقابت بکنیم، قراره با همکارانی کار بکنیم که بهترین های این رشته دارن بهترین خروجی رو از ذهنشون میگیرن. پس ما اگر قرار باشه که نزدیک بشیم به این افراد، بایستی در مرحله اول یک آگاهی داشته باشیم از این موضوعی که دارم خدمتتون میگم. یعنی بدونیم در مرحله اول وجود داره یه همچین چیزی، سبک نشماریمش، نگیم ولش کن، به خاطر اینکه ما نیاز داریم به این عضو از بدنمون، به این آرامشه. دو، بریم برای این که رفته به رفته، هفته به هفته و ماه به ماه این قضیه رو پوششش بدیم، این قضیه رو تو خودمون بهترش بکنیم. من اسلاید آماده کردم که اجازه بدید از روی اسلاید براتون بخونم و در خصوص موضوعاتی که وجود داره صحبت بکنم. آمادگی ذهنی و روحی. آمادگی ذهنی قبل از شروع روز معاملاتی خیلی مهمه. یعنی یکی از مهمترین مواردی که وجود داره اینه که اصلا شما قبل از اینکه روز معاملاتی تو رو شروع بکنی یک آمادگی شروع کننده داشته باشی، هم از نظر روحی هم از نظر روانی و ذهنی. و منظور من از این آمادگی قبل از ترید این هستش که اگر فعالیتی دارید که میدونید موقع ترید کردن ذهنتون رو درگیر میکنه، اون کار رو انجام بدید. و اگر به فردی قول دادید که 1 ساعت دیگه حالا یک کاری رو انجام میدید، اول برید اون فعالیت رو انجام بدید تا حین ترید کردن ذهنتون درگیر چیزی نشه. تمام فعالیت هایی که میتونه موجب این بشه که موقع ترید کردن حواستون پرت بشه رو سعی بکنید رفعش بکنید. من پیشنهاد میکنم به همه که اگر میخوان توی تریدشون موفق بشن و پیشرفت رو ببینن با گذر زمان، یک دفتر بردارن بذارن گوشه مانیتورشون، بذارن روی میزشون و به هر موردی که برخوردن یادداشت بکنن، چه مربوط به پلن معاملاتی، چه مربوط به مسائل محیطی، چه مربوط به مسائل روانی و ذهنی. و خب شما با این شخصی سازی کردنه و این یادداشته مطمئن باشید رفته به رفته به لیول های خیلی خوبی میرسید و بعد از 3 ماه یا 6 ماه خیلی از مواردی که مورد عدم تمرکزتون میشه رو میتونید شناسایی بکنید. میتونید قبل از اینکه ترید رو شروع بکنید یه سری تمرین هایی رو برای ذهن آگاهی انجام بدید و این تایم میتونه توی پلن معاملاتیتون باشه، میتونه 5 دقیقه، 10 دقیقه یا نیم ساعت باشه که باعث بشه فکرتون خالی بشه از تمام نکات منفی که وجود داره. تمام مواردی که میتونه شما رو به آرامش نزدیک بکنه قابل قبوله. میتونید این کار رو با موارد مذهبی انجام بدید. اگر آدم مذهبی هستید و مذهب شما رو آروم میکنه، میتونید استفاده بکنید از این حوزه. میتونید برید، حالا اگر نماز خوندن شما رو آروم میکنه و آدم اعتقادی هستید، میتونید این کار رو بکنید. میتونید یه سری مراقبه رو انجام بدید، میتونید یک مدیتیشنی انجام بدید. اگر نور خورشید بهتون کمک میکنه، میتونید به اندازه 5 دقیقه از نور خورشید استفاده بکنید. اگر یک موزیک خاصی، اگر یک صدای خاصی شما رو آروم میکنه، ذهنتون رو آروم میکنه، روحتون رو جلا میده، میتونید استفاده بکنید. من خودم از این تکنیک ها استفاده میکنم و انواع و اقسام این تکنیک ها رو هر روز انجام میدم. یکی از روتینایی که دارم انجام میدم، یک چنل یوتیوبی هستش که بارها و بارها هم توی کانال تلگرام گذاشتمش هم توی یوتیوب، که خانم علیزاده و مونالیزا میاد یک سری سخنان خیلی قشنگ و زیبایی رو انجام میده و این باعث آروم شدن ذهن من هستش. یه سری تکنیک ها یاد گرفتم از یک سری افرادی که باز هم صاحب سبک هستن برای اینکه بخوام ذهن خودم رو آروم بکنم، برای مدیتیشن. این کارها، این فعالیت ها میتونه حال ما رو خوب بکنه. و دیروز داشتم با یک عزیزی صحبت میکردم که به این مسئله برخوردیم و گفتم که ببین بعداً میفهمی که این استراتژی زیاد مهم نیست، این
خریدن کامپیوتر زیاد مهم نیست. همه اینهایی که به صورت فیزیکی هست و به صورت پلن معاملاتی و استراتژی که بیرون دارن در موردش صحبت میکنن، اینا اونقدر مشکل تریدرها نیست. مشکل موقع اجرا هست. یعنی بیشترین مواردی که باعث سودده شدن یا ضررده شدن تریدر میشه بحث وجودی اجراه، که شاید ما تو گفتمان خیلی قوی باشیم ولی تو اجرا ضعیفیم. کما این که شما دارید میبینید تو افراد دیگه‌ای که موقع حرف زدن، موقع ایده دادن، موقع حالا بخوام الان من توی ذهنم اومد مناظره هایی که توی بحث ریاست جمهوری اتفاق میشه، اینا وقتی که میان موقع صحبت کردن میشه ما احساس میکنیم که اینا خیلی آدمای خفنی هستند. ولی وقتی موقع اجرا میرسه میبینیم که فرسنگ ها و کیلومترها فاصله دارن حرفی که زدن با اجرایی که میخوان انجام بدن. توی ترید یکی از بزرگترین مشکلات اجرای استراتژیه. الان فکر میکنم قسمت 16 این کورس و این دوره هست و من فقط دارم در مورد با تکنیک های اجرا صحبت میکنم. اگر به من باشه کل دوره رو این کارو میکنم، ولی میدونم مطمئنم که خیلی ها همچنان دنبال استراتژی هن. برای آروم کردن ذهنشون، برای اینکه دلشون آروم بگیره، من قصد دارم چندین پلن معاملاتی رو در آینده و توی همین دوره خدمتتون ارائه بدم، با هم دیگه کاراشو انجام بدیم، یک سری کارهای کارگاهی انجام بدیم و بهتون بگم که یک استراتژی رو چجوری میشه بهترش کرد. ولی در نهایت این رو میدونم که تهش شما باید بشینید و این پلن رو اجرا بکنید. موقع اجرا کردن میخورید به یک مشکلی به نام آمادگی ذهنی و روحی که الان داریم در موردش صحبت میکنیم. در ادامه نوشتم که میزان سود و درآمدی که معامله‌گر از بازار دریافت می‌کند مربوط به کارکرد ذهن است. پس باید برای این قسمت مهم شرایطی لحاظ کنیم که به تقویت و آمادگی آن کمک بکند. موردهای مهمی در این خصوص وجود داره که من برخیش رو خدمتتون میخونم. افراد همراه شما و دوستان نزدیکتون میتونن تاثیر بذارن. قبل هم در مورد با این موضوع صحبت کردیم. خیلی بهتره توی اقوامتون و توی دوستاتون یک فیلترهای برای خودتون تعریف کنید و من کاملا دارم در مورد با ترید صحبت میکنم، ولی خواه ناخواه تمام موارد مربوط به زندگی عادی و روند پیشرفت شما هم خواهد شد و این دوتا از هم تفکیک ناپذیرن. یعنی شما موفقیتتون توی ترید باعث میشه که قبلتر از اون یک موفقیتی در درونتون اتفاق افتاده باشه. یعنی در ابتدا باید یک موفقیت، یک پیشرفت، یک بلوغی، یک رشدی در درونتون اتفاق بیفته، شما به خود کنترلی برسی، بتونی توانایی این رو داشته باشی که قبول بکنی با تمام وجودت که این پوزیشن قراره تا ریوارد 15 بره. پس تحمل این رو داشته باشی که احتمال داره 4 روز پوزیشنت باز باشه، دستکاریش نکنی، کنترل بکنی خودت رو. باز هم میگم توی گفتمان شاید راحت باشه، ولی فرض بکنید که این اتفاق داره میفته و شما باید یک ریواردی مثل ریوارد 15 بگیرید. حالا فرض بکنید تا پوزیشن بره توی ریوارد 15 و تارگت شما رو بزنه، چندین بار میره تا ریوارد 13 و بر میگرده تا ریوارد 1 یا حتی نزدیک استابلاس. اینجا حجمی و فشاری وارد ذهن شما میشه که بذار من ریسک بری بکنم، بذار نصف حجم خالی بکنم، بذار 1000 تا دستکاری که شما فکرشو بکنید و دقیقاً مواردی که باعث میشه تریدر به سود نرسه همین دستکاریایی هستش که دارم خدمتتون میگم. پس ما باید اونقدر ذهن آروم و آگاه و روان سالمی داشته باشیم که بتونیم با این جنگایی که اتفاق میفته کارمون رو به نحو احسن انجام بدیم. یکی از این موارد انتخاب افراد پیرامون خودمون هستش که پیشنهاد میکنم حتما یک سری فیلترهایی رو برای خودتون لحاظ بکنید، مخصوصا در حوزه ترید. اگر میبینید فردی، دوستی، فامیلی توی حوزه ترید
داره انرژی شما رو میگیره و شما رو از مسیر خودتون دور میکنه، یک فاصله ای بگیرید. و من بارها و بارها از این تکنیک استفاده کردم و خیلی جدیداً دارم فاصله میگیرم از افراد تریدر. و حتی هفته پیش که رفته بودیم خرید کامپیوتر داشتم انجام میدادم، فروشنده از من پرسید که شما برای چه شغلی این کانفیگ رو میخواید تا من بتونم بهتر راهنماییتون بکنم. و وقتی من گفتم برای ترید میخوام، شروع کرد به سوال کردن در حوزه ترید که آیا این خوبه، آیا اون خوبه. و من گفتم حقیقتا من تازه دارم شروع میکنم و اونقدر اطلاعات ندارم. دلیلش اینه که خواهناخواه در وجود من این اتفاق افتاده که من وقتی بخوام ارتباطهایی رو شروع بکنم به گرفتن و فرد مقابل بدون من دارم ترید میکنم، میتونه از نظر ذهنی من رو به هم بریزه و تمرکزم از دست بدم. خب در ادامه داریم که موسیقی و آهنگی که دارید استفاده میکنید توی روح و روانتون و تو اون تمرکزی که دارید تاثیر میذاره. کاملا این یک بحث علمی هست و ثابت شده. شما اگر یک آهنگ خیلی ملایم و آروم بذارید، میتونه ممکن بشه بعد از 1 ساعت 2 ساعت خوابتون بگیره. از اونور اگر یک موسیقی و موزیک فکر بکنید مثلا راک بذارید، حالا این موزیک هایی که خارجی هست داد میزنن، اسمش هم بلد نیستم، فکر میکنم راک میشه دیگه، راک گوش بدید، از اونور خب شما ضربان قلبت میره بالا، ادرنالین ترشح میشه و هیجانی میشید و باز هم نمیتونید اون تمرکز خاص خودتون رو داشته باشید. پس یه تعادلی باید این وسط اتفاق بیفته و اون چیزی که فکر میکنید برای خودتون مناسبه رو باید کنار بذارید. یعنی میتونید حتی یه پوشه روی دسکتاپ خودتون تعریف کنید به نام آهنگ‌های ترید که حالا اون فیلترهایی که فکر میکنید مناسب هست رو اون موزیکا داشته باشه که در صورتی که احساس کردید نیاز دارید قسمتی از تایم تریدتون رو و چارت نشینیتون رو یک موسیقی گوش بدید، از اون پوشه استفاده بکنید. اینجا که صحبت از پوشه موزیک شد، من خدمتتون گفتم که توی قسمت‌های قبل و اپیزودهای قبل من موقع ترید کردم خیلی پادکست گوش میدم. یکی از فعالیت‌هایی که شما میتونید برای ذهن آگاهی و رشد فردیتون و رشد ذهنتون انجام بدید گوش کردن پادکسته که من خیلی دوستش دارم و یه جا هم گفتم که حتما یک پلیلیست از معرفی کتاب و پادکست بعداً شروع میکنم به ساختن. در حال حاضر من دارم از یک پادکست استفاده میکنم به نام خدا حافظ آفریقا که یک دکتر عزیزی داره در خصوص با پدران ما صحبت میکنه و نوع دیگری از انسان صحبت میکنه که وجود داشته، کمتر در موردش صحبت شده. نزدیک 100 ساله که این اکتشافات رو محققان تونستن بهش برسن و ایشون هم داره بازگو میکنه، از تجربیاتشون صحبت میکنه که ما به جز گونه انسانی یک 7-8 نوع گونه دیگه داشتیم که خب خیلی یکی از گونه هایی که احتمالا شنیده باشید نندرتال ها هستن که خب این یک گونه انسانی دیگه و به جز گونه انسانی ما که بهش میگن انسان پیشرفته 7-8 گونه دیگه شاید هم بیشتر وجود داشته در میلیون ها سال قبل زندگی میکردن. خب من از این پادکست خیلی آرامش میگیرم، خیلی استفاده میکنم و لذت میبرم و اون تایم چارت نشینیم رو اگر قرار باشه 3 ساعت باشه من با جون و دل این 3 ساعت رو میگذرونم، چون حداقل میدونم یک قسمتش رو دارم پادکست خوب گوش میدم. یا پادکست های چنل بی از علی بندری انقدر برای من شیرینه که حد و مرز نداره و جدیدن هم خب شروع کردم از پادکست های آقای روشن استفاده میکنم که باعث توسعه فردی میشه و اطلاعات منو در حوزه های دیگه بالا میبره و من دارم با یه تیر 2 نشون میزنم و هم آمادگی ذهنیم رو، هم ذهنم رو، روحم رو، آرامشم رو میبرم بالا، هم اطلاعات عمومیم رو میبرم بالا، هم دارم تریدم رو میکنم.
خب در ادامه نوشتم که فعالیت‌های اجتماعی هم میتونه تاثیرگذار باشه برای شما. خب قطع به یقین اگر شما فعالیت‌های اجتماعی خوبی رو داشته باشید، از اونور حال خوبی نسبت به خودتون دارید و فردی که حال خوبی نسبت به خودش داره مطمئناً میتونه توی ترید با آرامش بهتری عمل بکنه. این موضوع دیگه برای همه روشنه که ورزش کردن خیلی میتونه توی تمام کارها و فعالیتایی که شما دارید انجام میدید تأثیر بذاره و ترید هم یکی از فعالیت‌های مهمی هستش که ما داریم انجام میدیم. و من توی پادکست هایی که گوش میدم، مخصوصا پادکست آقای روشن، فکر میکنم یه چیز حدود 20 قسمت انواع و اقسام کارشناسا رو آوردن توی پادکستشون، توی گفتمان روشنشون و در خصوص این موضوع صحبت کردن که فعالیت ورزشی و تغذیه‌ای چه تأثیری روی ذهن ما، زندگی ما، نگرش ما و از نظر علمی چه هورمون‌هایی در بدن ما ترشح میشه موقعی که داریم ورزش میکنیم و زمانی که ورزش نمیکنیم همون عدم ترشح اون هورمونات چه تأثیرات منفی روی ما میذاره. خب قطع به یقین ورزش کردن خیلی میتونه به ما کمک بکنه توی آرامش ذهنمون. و باز هم یک پرانتز باز بکنم که تمام این تکنیک ها رو من دارم خدمتتون میگم برای اینکه این ذهنی که ما داریم ازش ساعتها استفاده میکنیم و میخوایم یک استراتژی سنگین رو ران بکنیم و بعداً متوجه میشید که ما چقدر میریم جلو که بخوایم تکنیک هایی رو انجام بدیم که استراتژی بخواد یه ذره بهتر بشه، این همه دیتا بایستی پردازش بشه دیگه، بایستی توان این رو داشته باشیم که تمرکز بکنیم کارش رو انجام بدیم. و شما فرض بکنید که توی خود این ترید شما در کنارش زندگی شخصی هم دارید، در کنارش فعالیت‌های اجتماعیتون رو هم دارید، در کنارش شاید ارتباطاتتون هم دارید و بایستی هندل بشه. پس ما نیاز داریم که از این کارها انجام بدیم. مورد بعدی رو شکرگزاری و مثبت اندیشی نوشتم و خودم به یه سری نتایج رسیدم و برای خودم توی اون دفتری که بهتون گفتم کلی مورد نوشتم و شاید بهتون بگم که تا الان 50-60 مورد نوشتم از تجربیاتی که بهش رسیدم. من به یک موضوعی رسیدم که از غر زدن، از فکرهای منفی، از این که بخوام یه چیزی رو هیت بکنم و یک چیزی رو هیت بکنم، هیت میشه ضربه، هیت میشه حالا معادل فارسیشو نمیدونم، اشتباه گفتم معذرت میخوام. من به این نتیجه رسیدم، یکی از موردایی که نوشتم، که آقا از این که بخوام بشینم یه گوشه و فقط قصه بخورم، فقط مقصر بدونم دیگران رو و عوامل بیرونی، به هیچ جایی آدم نمیرسه و فقط داره تایمش رو از دست میده. این یکی از مورداییه که نوشتم. یعنی در حال حاضر که دارم این ویدیو رو رکورد میکنم، خب ما روزانه 2 بار، هر بار فکر میکنم حداقل 3 بار برقمون میره، یعنی 6 ساعت در 24 ساعت و دقیقاً در همون 12 ساعت مفیدی که داریم کار میکنیم و فعالیت میکنیم و بیداریم، داریم زندگی رو بدون برق تجربه میکنیم. و زمانی هم که برق داریم بخشی از تایم ها آب نیست، اینترنت هم داره اذیت میکنه و من به این باور رسیدم که خب من اگر بخوام بیام و همش هر روز منفی گرایی بکنم و ذهنم رو ببرم سمت افکار منفی، خروجی به من نمیده. پس بیام یه جوری این قضیه رو که میدونم وحشتناکه و کنار اومدم باهاش منطقی نیست، برای حداقل آرامش و پیشرفت کارم مهارش دارم میکنم. و الان که دارم این ویدیو رو رکورد میکنم تایم ترید منه، ولی به خاطر اینکه اینترنت نیست من گفتم چیکار میتونم بکنم؟ ویدیو رکورد کنم. اینجوری با این تکنیکایی که دارم خدمتتون میگم دارم مهارش میکنم که به اون جایگاهی که میخوام در آینده برسم تا این مشکلات دیگه پیش نیاد. یعنی یک هدف گذاری میکنم بر اساس اینکه بخوام این مشکلات رو شاید از ریشه حل بکنم، شاید بخوام یه سری تغییرات اساسی انجام بدم، بایستی این ذهن بتونه هندل بکنه و
کارایی رو ببره بالا. پس شکرگزاری و مثبت اندیشی حتی در شرایط بد میتونه به شما کمک بکنه. جدیداً یک پادکستی رو شروع کردم که چندین دکتر و کارشناس خبره دارن در خصوص عدم تأثیر یه سری قوانینی که جدیداً ترند شده صحبت میکنن، مثل قانون جذب، مثل استفاده از یک سری نمادها برای برکت، مثل استفاده از یک سری تکنیک هایی که جدیداً خیلی زیاد شده، اسامی زیادی دارن و توی این پادکست و اپیزود دارن در مورد با این صحبت میکنن که از نظر علمی تمامی این موارد هیچ تأثیر مستقیمی نداره. ولی چرا داره کار میکنه؟ چرا شما قانون جذب رو خیلی دارید میبینید؟ چرا مثلا چشم زخم رو یا مثلا انرژی منفی یا خیلی از مواردی که حالا توی اون پادکست کامل در مورد با همشون صحبت کرده و من نمیخوام اسم بیارم اینجا، چرا صحبت کرده که آقا اینا هیچ پایه و اساس علمی نداره ولی چرا اتفاق میفته؟ دقیقاً برمیگرده به همون ذهن شما که شما ذهنتو هدایت میکنی به این سمت که این اتفاق بیفته، که در مورد با قانون جذب صحبت میکنه که شما وقتی که شب تا صبح، صبح تا شب دارید به این فکر میکنید که من میخوام خودروی BMW مدل حالا مخصوص و خاصی رو که تو ذهنتون هست و هی میرید میبینید، توی سایت میرید اتاقش رو میبینید، رنگش انتخاب میکنید، خواه ناخواه برای رسیدن به اون هدف هم تلاش میکنید و در نهایت هم میتونید به اون خواسته‌ای که دارید برسید و اسم این رو میذارید قانون جذب. ولی یه چیزی ذهنی هستش که خب منم میخوام از همین تکنیک در خصوص با ترید هم استفاده بکنم. حواستون به افکارتون باشه. پس خیلی فشرده من اینجا اومدم گفتم که بدونید تمام تکنیکا سراب بیشتر نیست، ولی خیلی ساده از ذهنتون استفاده بکنید، جهت بدید برای رسیدن به اهدافتون. خوندن کتاب مفید هم خیلی میتونه موثر باشه. ما اگر 3 ساعت 4 ساعت یا 5 ساعت پای چارت بشینیم، 1 ساعتشو میشه پادکست گوش داد یا 1 ساعتشو میشه موسیقی گوش داد و من پیشنهاد میکنم که فعالیتتون رو تغییر بدید و میتونه یه تایم به خصوصی از تایم چارت نشینیتون رو اختصاص بدید به فعالیت جذابی مثل خوندن کتاب که باز هم به شدت تونست توی این تایم ها به من کمک بکنه. خیلی آروم میکنه ذهن رو و باعث تمرکز خیلی زیاد میشه. از طرفی شما در هنگام خوندن یک حواست هم به چارت هست، یعنی موقعی که داخل پوزیشن هستی و میخوای شرط خروجت رو اعمال بکنی، میتونی حواست باشه تا به تارگتت برسه و در همین حین و در همین زمان کتابت رو بخونی. اگر قیمت هنوز به نقطه ورودت نرسیده و نیاز داری تریگر بگیری ورود بکنی، دوباره میتونی کتابتو بخونی. یعنی تداخلی ایجاد نمیشه و شما میتونید در کنار ترید کردن و در تایم چارت نشینید بیای 5 صفحه 10 صفحه از یک کتابی رو بخونید. چه بهتر که این کتاب حالا مربوط به روانشناسی و مربوط به انگیزشی باشه یا مربوط به حوزه ترید باشه. در خصوص با دیدن فیلم هم قبلتر صحبت کردم. باز هم دیدن یک سری فیلم ها، ویدیوها، سریال ها میتونه بهتون کمک بکنه. استفاده بکنید برای خودتون توی پلن معاملاتیتون اسم یه سری سریال ها رو بیارید، اسم یه سری ویدیو ها رو بیارید که میتونید استفاده بکنید در خصوص اینکه بخواید تایم چارت نشینیتون رو پر بکنید. باید خدمتتون بگم که حتی تغذیه شما هم روی روند معاملاتیتون تاثیر مستقیم میذاره و بهتره که یک سری ویدیوها، یک سری آموزش ها در خصوص با تغذیه‌تون ببینید تا بتونید اون مواد غذایی که وارد بدنتون میکنید کمک کننده تر باشه برای آگاهی، فکر کردن و اینکه به ذهن بهتری داشته باشید برای خروجی استراتژی و تریدتون. خیلی از موارد دیگه هم وجود داره. نکته‌ای که در انتهای ویدیو میخوام بهش برسم برای قسمت ذهن آگاهی و از نظر روان، شما قرار هست که یک بازه زمانی و یک پریودی رو اختصاص بدید به طراحی پلن که میتونه متفاوت باشه برای افراد مختلف. از 1 ماه میتونه طول بکشه تا 1 سال
شما میتونید 1 سال درگیر این باشید که پلن خودتون رو طرح‌ریزی بکنید. شاید برای یک نفر 3 ماه طول بکشه، 6 ماه طول بکشه. بالاخره این پلن باید بک تستش گرفته بشه، ریپورتش گرفته بشه، فوروارد تستش گرفته بشه. خیلی جاها شاید نیاز باشه یه سری الماناشو تغییر داده بشه تا به اون خروجی نهایی قابل برداشت و قابل استناد رسید. بعد از اینکه شما پلنتون رو مکتوب کردید و نوشتید، بایستی اون پلن رو اجرا بکنید و قراره یک فعالیت رو به صورت روزانه تکرار بکنید. هر روز و هر روز. یک کلید وجود داره که تریدرهای موفق رو از خیلی از تریدرهایی که اوت شدن از این بازار تفکیک میکنه و اون مورد چیزی نیست جز استمرار. یعنی خیلی از افراد این استمراره رو نمیتونن انجام بدن، اون تکنیکه رو نمیتونن انجام بدن، اون مراقبه، اون مراقبته، اون استمراره، اینکه هر روز بتونن یه تایمی رو پشت چارت موفق انجام بدن و این مسیری که قرار سالها ادامه پیدا بکنه یه مقدار برای خیلیا سخته. ولی خب با تکنیکایی که داریم در موردش صحبت میکنیم، مثل کتاب خوندن، مثل فیلم دیدن، مثل پادکست، مثل هزار تا مورد دیگه، دقیقاً در کنار این که شما هر روز دارید انجام میدید، انگار که هر روز دارید میرید دانشگاه و خودتون رو یه پله میارید بالاتر. شاید با این تکنیک ها گذروندن این مسیر استمرار و اجرای استراتژیک که میتونه طاقت فرسا باشه، یک مسیر خیلی آرامش بخش و راحتی رو بتونه برای شما داشته باشه. شما فرض بکنید که یک روز قراره تو طول این اجرای استراتژیتون روزهای ضررده شما تو برنامه‌تون خواهید داشت، روزهای پرسود و پر دلار توی برنامه کاریتون خواهید داشت. هم باید در خصوص با اون ضرره که میکنید و حالتون بد میشه یه سری تکنیکا رو داشته باشید که بتونید کنترل وجود داشته باشه، هم در خصوص با روزهایی که خیلی خوب سود میکنید از اون طرف باید دوباره ذهن خودتون رو کنترل بکنید تا یه وقت کارهای هیجانی انجام نده، اون شیوایی اتفاق نیفته و اون اعتماد به نفس کاذبه اتفاق نیفته. شما روزهایی که ترید نمی کنید حتی تو برنامه کارتون خواهد بود و شما هر روز که میایید برای نشستن و ترید کردن و اجرای استراتژیتون اتفاقهای مختلفی قراره بیفته و روزهای بالا و پایین زیادی داریم. پس باید همه اینها رو ما مهار بکنیم و بتونیم کنترل بکنیم. خیلی کوتاه میخوام در مورد با یه موضوعی صحبت بکنم، شاید در ادامه نپردازیم بهش، موضوع مهمی هم هست، ولی میخوام اندازه چند دقیقه، 1 دقیقه یا 2 دقیقه پرونده این قضیه رو ببندم. این که شما از نظر ذهنی برای تمام فعالیت‌های زندگیتون یک لیمیتی دارید. این به صورت دیفالت روی تمام ذهن‌ها گذاشته شده. یک قفلی گذاشته شده از بیرون و پروپاگاندایی که توی دولت‌ها و توی کشورها وجود داره که از اون لیمیت، از اون قفل به بالاتر افراد خیلی سخت فکر میکنن. یعنی ذهنشون محدود شده هستش. این محدود شدن ذهنه توی ترید و توی طراحی استراتژی یه مقدار میتونه ما رو اذیت بکنه. به طور مثال فردی که توی کشور عزیز افغانستان داره زندگی میکنه یا پاکستان، توی هرم مازلو و توی حالا رسیدن به اون پویایی بالای هرم در مرحله کف وجود داره و این فرد قفلی که رو ذهنشون گذاشته شده اصلا به اون قسمت خیلی کم میرسن، به خاطر اینکه بیشتر فعالیتشون فقط برای صرف سیر کردن شکمشون و گذران زندگیه. پس اون قفله خیلی مهمه که از رو ذهنتون برداشته بشه. خیلی ذهنیه این که ما بخوایم درآمدمون رو مقایسه بکنیم با شغلای دیگه، این یکی از قفلاست. این که بخوایم از نظر ساعتی مقایسه بکنیم شغلمون رو که مثلا فلان متخصص به صورت سالانه داره انقدر کار میکنه، پس
ساعتی داره انقدر کار میکنه. ما توی ترید اگر به این x عدد رسیدیم خیلی خوبه. یه مقدار این لیمیت ها رو باید برای خودمون برداریم، مقایسه کردن ها رو کم بکنیم و سعی بکنیم صرفاً تمرکز کنیم روی ادامه مسیر، روی استمرار و روی اجرای استراتژی، وگرنه اینکه بخوایم فکر بکنیم که این پلن اگر در ماه به من $500 سود بده، من میتونم با $500 الان با دلار 90,000 تومانی میشه 45 میلیون و با 45 میلیون شما میتونید زندگی بکنید توی ایران و بعدم نمیشه. ولی خودتون رو اون لیمیت رو از ذهنتون وردارید که $500 در بیاد و مطمئن باشید وقتی این لیمیت رو برای خودتون و برای ذهنتون تعریف میکنید، خواه ناخواه المان‌های پیشرفت و گسترش پلن معاملاتی تو ذهنتون نمیاد، خودتون رو قفل میکنید و شما ماکسیموم وقتی هدف گذاری میکنید روی $500 رو $200-300 کم میارید و سعی بکنید از نظر ذهنی هم ذهن خودتون رو ثروتمند بکنید. از تکنیک های خیلی خوبی میتونید استفاده بکنید برای بالا بردن سقف ذهنیتون، خوندن کتاب، بازم اپیزودهایی که گوش میدید، پادکست هایی که گوش میدید، تکنیک هایی که میتونید استفاده بکنید که ذهن ثروتمندی هم داشته باشید. این قضیه رو میخواستم اینجا ببندم چون نکته خیلی مهمیه و ترسیدم شاید در آینده یادم بره که در مورد با این موضوع توی پلن معاملاتی صحبت بکنم. امیدوارم که استفاده کرده باشید. حتما برای اینکه یک انگیزه‌ای به من هم بدید، کامنت و لایک و سابسکرایب یادتون نره. اگر دوست داشتید دوره رو به دوستاتون معرفی بکنید. روزتون بخیر.